خب بسم الله الرحمن الرحیم. رو شروع میکنیم بخیر با چپتر سوم فیزیکال کامپوننتس اف نتورک، یعنی اجزای فیزیکی خود نتورک ما میخوانیم که کدام اجزا داره، کدام چیزا هست تا یک جوش و یک نتورک ایجاد کنیم. در حال بعد ما شما بخوانیم کانفیگریشن نتورک اینترفیس، یعنی نتورک اینترفیس ها چی هست، کدام اینترفیس هاست که ما رو وصل میکنیم با خود شبکه. توپولوژی رو میخوایم. توپولوژی قبلا هم یک مرور سری کردیم. خب اینجا سریعتر میخوایم. میدیا، انواع میدیا ها چی است و نتورک دیوایس ها کدام دیوایس ها هست. درست است. ما امروز میریم بالا از موضوعات گپ میزنیم. اول کانفیگر اف NIC کارت. What is NIC کارت؟ NIC کارت چی هست؟ NIC کارت یک مخفف است. نتورک اینترفیس کارت هست. اونمو کارت است که در بورد وصل میشه تا ما رو وصل کنه به خود شبکه. درست است. اما ایده که ما میگیریم درست است، این باز مشخصات داره. درست است که باید ما این مشخصاتش رو بفهمیم که کدام مشخصات باید داره. اول در تایپ اف نتورک ما زمانی که استفاده میکنیم به چی نوع نتورک؟ درست است. آیا ما به خاطر ایترنت استفاده میکنیم؟ این به خاطر بخشی در نتورک لانی استفاده میکنیم، در نتورک وان استفاده میکنیم و چی باید ایران درست. اول باید به خاطر خریداری که ما میکنیم این کارت نمیشه باشه. اول نوع نتورک نه چی نوع نتورک استفاده میکنیم. دوم نوع میدیا، از چی نوع میدیا استفاده میکنیم. فرض مثال اگر اینا ما بگیریم در اکسپنشن سلات نصب کنیم و ما بریم RG11 بگیریم، یعنی میریم از افغان تلکام مودیم میخریم، پس او RG45 نیست پورت کنکتورش RG11 است، پس اینا او چی میکنه سپورت کرده نمیتونه. پس بنابراین ما نوع میدیا خود هم باید بفهمیم با چی نوع میدیایی رو ما خریداری کنیم. دیگه تایپ اف سیستم بس یعنی خود اکسپنشن سلات هایی که رو نصب میکنیم، چی نوع اکسپنشن سلات هایی وصل میشه. باید این موارد مد نظر بگیریم در وقت خریداری یک NIC کارت. دیگه دادن IP هست به NIC کارت. درست است. ما چه نوع IP داده میتونیم. درست. با خود اساین کردن یک IP ما به سه رقم میتونیم یک IP اساین کنیم. درست است. بالای خود یک NIC کارت، خود NIC کارت هست خود یک و ما در یک کامپیوتر میتونیم 5 NIC کارت حداقل داشته باشیم. 5 NIC کارت. درست است. ما سه رقم گفتیم آی پی ست کرده میتونیم که استاتیک، داینامیک و اتوماتیک. استاتیک یعنی خود ما داخل میکنیم، تمام چیزش خود ما یاد. DHCP یک نوع آی پی دیگه است که از داینامیک داده میشه. منم داینامیک میگه کو از طرف DHCP داده میشه که DHCP رو ان شاء الله ما میخوایم که آی پی رو خودش میده. درست است. ما اسکوپ معرفی میکنیم بر اساس از این اسکوپ از این رنج به اتومات آی پی زمانی که کامپیوتر کانکت شد به اتومات آی پی میده. و یکی دیگه اتوماتیک داره. فرق بین داینامیک و اتوماتیک چیه است؟ داینامیک دی سی پی توزیع میکنه، در اتوماتیک هم دی سی پی توزیع میکنه، اما فرقش این است که در اتوماتیک باز کل آی پی به شکل پرایوت خریداری میکنه. فرض مثال من افغان تلکام میگیرم که موصل کردم اتومات آی پی گرفت و خود خریداری کرده یک آی پی ره. درست و آی پی را خریداری کنیم به شکل اتومات به ما میده. سیشن می پرایوت آی پی ادرس است. به شکل اتوماتی چی میشه؟ داده میشه. چند موضوع هست در خود دادن آی پی. اول ان آی پی ادرس. کدام آی پی ادرس است که ما رو میدیم. فرض مثال ما میرم به کامپیوتر فعلا یک آی پی را میدم. درست است. فرض مثال این لوکال ایریا نتورک ماست. ببین لوکال ایریا نتورک یا لان باز فعلا ما بالای زیر رایت کلیک میکنیم این پراپرتیز. درست است. ببین ما این هم بخیر میخریم که ما آن فعلا دو نوع پروتکل هم معرفی شده به خاطر دادن آی پی یا TCP آی پی که یکیش آی پی ورژن 6 است، یکی آی پی ورژن 4. که فعلا در عموم ممالک زیادتر از آی پی ورژن 4 استفاده میکنه. خود چرا استفاده میکنه؟ اینا بخیر در بعد میگم. بخاطر آل استفاده میکنه به خاطر که یک سیستم قبلا بود و آل فعلا به حد هاست ها در دنیا زیاد شده. هر چیز که از اینترنت استفاده میکنه آی پی میگیره. هاست به حد زیاد شده که خود آی پی ورژن 4 نمیتونه به رسیدگی کنه. بس یک نوع آی پی دیگه به وجود آمد، آی پی ورژن 6 که میتونه یعنی چهار چند آی پی دیگه تولید کنه. از بعد آی پی ورژن 4 که هم میخوایم ببینیم فعلا تی سی پی آی پی 4 مدل. درست است. اول ما گفتیم چی را میتونیم آی پی میتونیم. درست است. اولش است آی پی ادرس. از کدام آی پی استفاده میکنیم. درست است. این هم میخوانیم که آی پی ها که از 5 رنج داره که از چند تا فرض مثال ما از کلاس سی چی میتونم آی پی میتونم یک. خب اگر یک کس پرسان کنه فعلا اینو میگم باز تفصیلات زیاد اگه نمیره صفر بتون. درست است. ایران اینتر میگیم اوکی میگیم چی میگه. درست است. یعنی ما نتورک ایدیا رو نمیتونیم اساین کنیم.
چی نمیتونیم نتورک آی پی رو ما اساین کردن نمیتونیم. باز دلیلش هم میخونیم که چرا ما اساین کردن نمیتونیم. فعلا به خاطر که کار کنیم یا صفر ندیم. درست میتونیم آی پی xnw.xs.1 و دیگه قسمت سبنیت ماسک میگه چیزی کنه. سبنیت ماسک عبارت از اونمو عدده هست که هاست از نتورک جدا میکنه. فرمسال اینجا بین 255 این بای مانا که این کلاس سی است به خاطر که سه بخشش نتورک است. بای مانا کنمون سه نتورک آن هست. اگر بریم این را پاک کنیم فرمسال میتون این از این آی پی از رنج چه ده .0.0.1 از این آی پی را میدیم. درست بین حالا چند آمد به خاطر که یک نتورک در کلاس ای ما یک نتورک داریم. انشالله این چیزا را باز ما شما کلش هم میخوایم. درست حالت رو آسان کردن میگیم. خب من این آی پی را میتونم 192.168.192.168.1 و سبنیت ماسکش اتومات. دیگه یک چیز به نام گیتوی داریم. دیفالت گیتوی یعنی دروازه ورودی. درست گیتوی رو به خاطر چی ما استفاده میگیم؟ به خاطر که یک کامپیوتر از موارد از فرمسال یک کامپیوتر وصل به شبکه خارج یعنی وصل به وان ما وصل است. درست زمانی که این کامپیوتر وصل میکنیم این میخوایم که کامپیوتری که به وان خارجی وصل است میخوایم اونه این به اساس دروازه قرار بده. درست فرمسال من از کورس بیرون میرم. درست ما دو دروازه داریم. یک دروازه داخلی که هست در اصل ارتباط قائل میکنه با این دروازه خارجی. این گیتوی نمی چیز است. فرمسال یک کامپیوتر وصل است با کامپیوتر با شیر وان یعنی در خارج وصل است یا با نتورک دیگه وصل است یا با هر چیز. ما میخوایم که این کامپیوتر با این کامپیوتر به اساس دروازه قرار بدیم که تو میتونی از این دروازه بری به نتورک خارجی. پس آی پی از او اینجا با ما چی میشه؟ گیتوی میشه. درست میگم با اساس از این کامپیوتر یعنی این کامپیوتر تو دروازه قرار داده از اینجا تو برای هر چی باشه کامپیوتر باشه. مثلا ما شما باز میخوایم دیفالت گیتوی در خود راوترها داریم در سیستم بخیر میخوایم دیفالت گیتوی شای معرفی میکنیم تا از اونمو گیتوی معرفی کنه و پاکت خود سند کنه. دیفالت گیتوی مثلا از ما کامپیوتر و یک چیز دیگه هم میشه باید مثلا یک کامپیوتر نت داره ما به این کامپیوتر رو وصل کردم ما میخوایم از نت از استفاده کنیم باز هم به خاطر که ما میخوایم با وان خارج شم با اس پی وصل شم پس آی پی از در گیتوی از که بتونیم اینترنت هم استفاده کردن میتونیم. درسته فرمسال فعلا نداریم گیتوی دادن نمیتونیم. دیگه یک چیز دیگه به نام دی ان اس که دی ان اس ان شاء الله میخوانیم پرفر دی ان اس سرور هست. ما آی پی دی ان اس سرور خود ایجاد میتیم به خاطر چی آی پی دی ان اس خود ایجاد میتیم که بتونه ما را هم در دی ان اس چی کنه کانفیگر کنه. یعنی زمانی که دی ان اس چی هست اون رو میخوایم ان شاء الله باز هم دی ان اس نام با آی پی رو به نام تبدیل میکنیم. اگر دی ان اس سرور داشتیم باز اینجا ما آی پی دی ان اس سرور خودم میتیم باز اینجا دو تا هست یعنی پرایمری و سکندری دی ان اس هم باز ان شاء الله میخوایم باز آسان کردنش هم اینجا یاد میگیریم. خب این بود آی پی ادرس. گفتیم آی پی ادرس آی پی را میتیم سبنیت بس که هاست از نتورک جدا میکنه. گیتوی اونمو راه ورودی هست به نتورک دیگه از طریق کامپیوتر دیگه. دی ان اس دومین نیم سیستم هست که نام آی پی رو بعدا کلش موضوعات ما میخوایم. درست است. یک چیز دیگه که وینت سرورها بود حالا فعلا وجود نداره در کامپیوترهای سابق از یوسف دیگه دی اچ سی پی سرور داریم. درست دی اچ سی پی سرور چی هست؟ دی اچ سی پی سرور اون سرور است که گفتیم که آی پی رو به شکل اتوماتیک میده یا دو سه آی پی چی کرده میده یکی استاتیک یکی داینامیک یعنی داینامیکلی او چی میده دادا میره به شکل اتومات نمی دی سی پی که در دی سی پی به هر میخوانیم که اسکوپ اول جور میکنیم باز در اسکوپ یا میتونیم سوپر اسکوپ هم ایجاد کنیم که از کدام رنج اینا آی پی بهتر همین تو زود میریم به خاطر که باز عملی کار میکنیم. دی ان اس نام با آی پی و آی پی رو به نام تبدیل میکنیم و در کدام مواردی استفاده میشه زیادترین موارد. مثلا زیادتر ما در وب سایت ها اپلود کردن وب سایت ها یعنی مثلا در آی اس ما باز از وب سایت ها را لاگین میکنیم. درست است. مثلا میشه میگیم www.google.com این در اصل یک آی پی هم داره در بک خود اما او رو ما دیده نمیدانیم به خاطر از این مثلا اگر 2 میلیون فرمسال ما ابروزه فرمسال 20 وب آواز میکنم اگر ما 20 وب آی پی شیرز کنم با ما بسیار مشکل ایجاد میکنه به خاطر که اساس نام راحت است آسان است یاد گرفتنش به خاطر از این
نامشان باز با آی پی تبدیل میکنه. اگر شما بوری بوی این اسلوکر مثلا www.google.com آی پیش برات میاره که از این آی پی استفاده بساس آی پی هم رو باز کردن. اینمی دومین نیم سیستم است که اینمی آی پی با نام با آی پی تبدیل میکنه. درست است که ان شاء الله بخیر میخوانیم کلشه در گیتوی در گفتیم بره که از راه مثال اینی کامپیوتر میخواه وصل شو به خارج. درست است. پس اینی پورت به اساس گیتوی خود انتخاب میکنه که از اینی پورت چی شو خارج شو. یه ان شاء الله کلشه میخوانیم. خب دیگه توپولوژی است. توپولوژی رو خوانیم باز همه مرور مکمل میکنیم. ما چند نوع توپولوژی داشتیم؟ در اصل 5 نوعش گفته بودیم. یک نوع دیگه وجود داشت که گفت بود که هایبرید ما خود ما استفاده کرده میتونیم. این هم انواع توپولوژی هست. اول فیزیکال. بعد توپولوژی ها چی در مورد نظر؟ دو نوع توپولوژی داریم. یکی فیزیکال توپولوژی داریم، یکی لاجیکال توپولوژی. این رو برات گفته بودم. نه فیزیکال توپولوژی موقعیت کامپیوترها در کجا وجود داشته باشه و چی نوع ارتباط با هم داشته باشن. ارتباط فیزیکی البته. درست است. این physical topology is show the physical topology of the network which refers to the اونم شکل چه شده دیگه هنرمندی شکل چه رقم رو با هم وصل میکنیم اون رو چی میگه physical topology میگه. و یکی دیگه logical topology داریم اون رو هم میگه. the physical topology ما بین نوع چیه یعنی توپولوژی دیگه داریم که اساس این توپولوژی هوا وصل میشه. درست است. یکی این شکل است. چی بودی استار هست که اساس اگر یک ارتباط قطع شد پس یک کامپیوتر قطع میشه. نه که تمام کامپیوترها قطع. از تاسیس مین به خاطر که خواندیم بس گفتیم اگر از یک قسمت قطع شد دو کامپیوتر دیگه میتونه از دو طرفی چه بگیره سرویسز بگیره. درست میتونه از یک طرف سرویسز به این شکل باشه. یار خواندیم دیگه. این هم استار هست. درست است. این هم استار هست. این هم استار هست که باز میتونیم رو مش هم بگوییم. ادوانس صافی رنگ هست. درست ما دوم روز گفتیم که رنگ هم میتونیم با دو لاین هم ارتباط بدیم. اگه یکیش قطع شد دیگهش از او چی کنیم. اما باز یک چیز دیگه هست که اگر ما چی استفاده کنیم در بین ازیا راوتر استفاده کنیم راوتر و دی ما پروتکل های مثال باز پروتکل هست ده چی ایجاد نکنیم در خود راوتر ایجاد لوپ است. باز لوپ ان شاء الله میخوایم که لوپ چی هست بنویس. این مش هست باشه که هیچ وقت ارتباط دیگه قطع نمیشه. اگر ارتباط ما بسیار مهم هست که هیچ وقت سرویس استاپ نشه پس از مش استفاده میکنیم. و در جای استفاده میگیم که امکان بگیم زیاد خرابی است یعنی زود لینا قطع میشه یا ای است یا باز موارد دیگه است که نتورک ما را فیزیکلی خراب میکنه. پس مش اگه استفاده کنیم خوب است. و یکی دیگه گفتیم هایبرید توپولوژی. ببین یک قسمت استار است یک قسمت فن چال از نوش موضوع استفاده کردن. میدیا تایپس. میدیا چی است؟ هر وسیله که دیتا را سند ریسیو کنه بین هم وسیله که دیتا را سند ریسیو بین کامپیوتر کنه این میدیا هست. او چی وایرلس باشه چی وایر باشه چی فایبر باشه یا نوری به شکل نوری باشه این کلیش با ما میدیا هست. هر چیزی که دیتا را انتقال کنه فلش با ما تو میدیا هست. از کامپیوتر میگیریم دیگه این با ما میدیا هست. وایرلس ما از وایرلس استفاده این با ما میدیا هست. از لاین استفاده میگی با ما میدیا هست. درست است؟ خب یه خب میدیا هست که دیتا را سند میکنه و از لحاظ کاپر مسی که هست کوکسل که بالای کوکسل هست درست و ترانسپیر هست و گلاسز که هست فایبر اپتیک هست. درست است؟ به شکل گلاس هست شیشه ای است قاط کنیم میده میشه باز دیتا را سند ریسیو کردن نمیده دیگه ویوز وایرلس. درست است؟ ترانسپیر کیبل ها ترانسپیر کیبل اولین کیبل ها ترانسپیر کیبل درست است که بازی ها با دو بخش تقسیم میشه که یو دی پی هست که اس تی پی. اینا باز است بشه داره. یگانه چیزی که هست دیگه کراس تاک ما یه چیز کراس تاک میگیم که این مفهوم باید بفهمید. کراس تاک چی هست؟ زمانی که دیتا از یک جای سند ریسیو میشه یا چیزای مغناطیسی خود دیتا هم که سند میشه به اساس مغناطیس سند میشه و اونجا ساحه مغناطیسی ایجاد میشه. زمانی که دیتا سند میشه ساحه مغناطیسی بالای خود میدیا ما بالای خود که بله مؤثرات میگذاره سیس و پکت ما سند نمیشه نمیره کراس تاک یعنی مداخلات خود شعاع الکترونیکی بالای وارد میشه یعنی اون مداخلات در بین خود لینا ایجاد میکنه که رو بالا کراس تاک. درست است. اینی رو باید و ترانسپیر که بالا بود باشه میشه استپی یکی یوتیوبی اینا با هم استفاده. یکی استپی که بالا هست. استپی که بالا خوب ترین که بالا هست اما یک موارد قیمت نسبت یو دی پی. درست است که از اینا ما استفاده میکنیم عموما از استپی استفاده میکنیم. زیادتر اگر بخوایم کانکت بین دو بلاک کنیم که بسیار مهم است
و ایجاد کراس تاک هم هوجه زیاد است، امکان کلوژن هوجه زیاد است. پس بنابراین ما از چی استفاده می‌کنیم؟ اس تی پی استفاده، به خاطر چی که خوبتر هست. یکی خود پشت پلاستیکی داره، درسته، از موانع کراس تاک میشه، هیچ تداخل هوجه ایجاد نمیشه. دیگه چه جکام داره، اوور جکای محکم آینی داره که بالای زمین باشه و خراب شده نزیا بسیار به شکل ندرت می باشه، تراشیده نمیشه و اینا خوبتر است اگر ما استفاده کنیم. و نظر به یو دی پی باز قیمت‌تر هست، درست است، یا به هر اساس استفاده میشه. مثلا ما بیس خواندیم، نه بیستن بر اساس بیستن کار میکنه، صورتش است بیس مثلا 100 هست، درست است. یعنی بیس چی مونه 1 پر سکند این رقم میره، درست است، 1 سکند این رقم میره، 1 سکند این رقم میره و خودشون اتومات سن یا راه خواندی هم بازم متفاوته. بس یوتیوب دیگه چیز یوتیوب است، انشل تو اسپیر ایشل تو اسپیر شلت اونمو با چیش میگه دیگه ورقه که داره سوی شلت هست، انشل تو اسپیر نداره، بین ایجه فعلا نداره. پیر به خاطر چی میگه؟ به خاطر جوره است، درست است. 8 دانه لاین داریم و یا چی هست با یکی دیگه جوره است، درست است. و دیگه فایبر اپتیک است، خوبترین لاین ها، قیمتترین لاین ها و با سرعت ترین لاین ها فایبر اپتیک است که رو من در بحرها استفاده میکنیم. مثلا کنکتیویتی دو کشور باشه، از زیر بحری را تیر میکنیم، یا مثلا میخوایم با ما اینترنت بسیار با سرعت میه و میخوایم اون اینترنت بسیار با سرعت عالی به جای دیگه وصل کنیم، بازم از فایبر اپتیک استفاده میکنیم که بسیار قیمت هست اما خوبترین لاین ها هست، درست. که باز به خاطر از اینکه وصل شو بس ماژولات داره، این چیزا داره که ان شاء الله یا شده ای بخیر میخوانیم دیگه. وایرلس میدیا داریم، درست است. فرمسا وایرلس میدیا کدام وسایل هست؟ فرمسا ما از وایرلس استفاده میکنیم، در جای وایرلس استفاده میکنیم. فرمسا اینه میجه داریم کورس ما لاین داونی کردن نمیتونیم، ساحه ما بسیار خرد است، اگه لاین داونی کنیم مصارفم زیاد میشه، پس از وایرلس استفاده میکنیم مصارفم کم میشه و هر کس از استفاده کرده میتونه. فرمسا خانه دارم، خانیم بسیار سابقه است، نمیخوایم که تا کوکه هم زده شود، به خاطر که نمودش خراب میکنه یا بسیار سابقه است یا تاریخی است. پس وجه به ما اینترنت هم بسیار مهم است، پس از وجه استفاده کرده میتونه، درست است. در جاهای از استفاده کرده میتونه که وجه امکان عبور لاین نیست اما نیاز است از جای ما استفاده میکنه، درست است. که وایرلس میدیا اون وسایل هست که به شکل ویو، با شکل موج دیتا را انتقال میده، یا به اساس موج ما با هم یک دیگر کنیکت هستیم، درست است. که از امواج مختلف هستن، مثلا از مایکروویو ویدیو استفاده میکنه، از انواع موجات اینا استفاده میکنه، درست است. دیگه دیوایس داریم، یعنی وسایلی که استفاده میشه. اولین چیزی که داریم به نام هاب هست، درست است. هاب چی است؟ هاب یک خود وسیله است، ارزان ترین وسیله دیگه فعلا که هست، به شکل ارزان که پیدا میکنیم. خود افغانستان خب هر چیز به شکل استاندارد نیست، به هر اندازه‌ای که بود میشه. خب اینی هاب هست، درست است. این شکل هاب هست، ما اینجا کامپیوتر رو وصل کرده میتونیم. این کانفیگر کار نداره، وصل کو کار، درست است. این به خاطر چی استفاده؟ به خاطر جه استفاده میکنیم که مقصد کامپیوترها با هم دیگه وصل باشه، درست است. اگر پاکت آمد، یک پورت آمد، اون رو با تمام پورت‌های خود سند میکنه. به این معنا فرمسال ما اینجا چند کامپیوتر وصل میکنیم؟ یکی، دو، سه و چهار. درست ببین هیچ نیاز به کانفیگر نداره، اتومات اپ شد، درست است. فرمسال معیار آی پی میتونیم و یک چیز دیگه که به خاطر که دو کامپیوتر با هم ارتباط قائل کنه باید آی پیش از یک رنج باشه تا بخش هاستش ما تبدیل کنیم، درست است. فرمسال اینا میتونیم 192.168 کیبورد ما موشش یک درست است. سابنت خود اتومات گرفت. ایده یک داریم، کدام ایده پس چند بدیم؟ ببین 192.168 این خود نتورک شد، باید ما باشه هاستش تبدیل کنیم. این چند شد؟ این دو شد. حالا این ارتباط قائل اگر از آی پی مختلف بده باز دو کامپیوتر نمیتونه با هم دیگه رابطه قائل کنه تا زمانی که یک دیوایس دیگه در بینشان نباشه مانند راوتر. این رو باید سه بدیم. سه شد. ببین اگر این کامپیوتر میخواه بین این کامپیوتر پاکت روان دیتا روان کنه، ببین با چی میکنه؟ با کلید روان میکنه. آمد پاکت با تمام پورت های خود
با تمام پورتای اگه او کس نیاز داشت یا نداشت با کلش اینو چیز روان میکنه. پس این دو تا نیاز نداشت نگرفتن و یکی نیاز داشت گرفت پس ایره چی خدا. یک چیز دیگه دارن به نام اکنالجمنت اونو ببین باز با کل پورتا خط میرسیم که ما نام اکنالجمنت داریم یعنی به مانا ایش روان که پس برش آمد اکنالجمنت چی است دنه طور زمانی که تنها چیزای یوتیوبی نداره چی خاصیته استپی خاصیت داره زمانی که دیتا رفت من نامه روان کردم به یک کس او باید پس به من جواب روان کنه که رسید یا جواب اکنالجمنت اینمی چیز است زمانی که من یک دیتا سند کردم پس با من اکنالجمنت میه که اینمی چیزی تا ما دریافت درست است پس که پاکت جامد اکنالجمنت عزیز درست است اینی ها پس ارزان هست خوب هست درست است نیاز به کانفیگر نداره یا میخوایم که کامپیوتر رو وصل کنیم و کار کنیم پس از اپس اما خرابیش نمیشه که دیتا با کلی پورت خود لیسن میکنه و اینمی مشکلش هست که سکیوریتی خوب بیخی نداره با هر کس که روان کرده که چی میشه هک کردن از این چیزا آسان هست درست است خب این بود هپ بود خب دیگه ریپیترز داریم ریپیترها هست درست است ریپیترها با چی استفاده میکنیم ریپیترها عموما فرمثال دو فرمثال ایجا رو وصل میکنیم فرمثال به شعار نو درست است بنابراین زمانی که ما چیزها رو استفاده کنیم که بلا رو استفاده کنیم یه از 100 متر زیاد استفاده کنیم خود یوتیوبی از 100 متر زیاد شود سیگنال بسیار ضعیف میشه فرمثال ما 100 متر باد یا 200 متر باد نیافت فرمثال فایبر اپتیک بسیار سرعت داره میتونه که قرار وصل کنه فرمثال استپی استفاده کردیم 200 متر باد یک چیز ما میمونم که سیگنال پس تخریب کنه چیز ریپیتر هست یعنی ریپیتر هست ما از اون استفاده کردیم میتونیم اینی ریپیتر هست درست است مازی هم استفاده کنیم ببینیم داخل اینی ریپیتر هست اینی ریپیتر هست از دو طرف ایترنت هست گفتیم نتورک ساده لانه ما چی بنام چیت میشه ایترنت مشهورترینش اونم ایترنت هست درست است دو چی داره پر داره یک طرف یک چیش وصل میشه دیگه طرف مثلا ما اینجا دو تا هپ هم میگیریم یا دو تا سویچ هم میگیریم فعلا درست است دو تا سویچ ما مثال یک جای است دیگه جای هست مثال ایار با و اینجا کامپیوتر هم ما داریم ریپیتر ها به این استفاده میشه که تقویت سیگنال ما کنه و سیگنال ما رو ریپیت کنه از نام میشه فهمیده میشه درست است تا که اپ شوا پورت سویچ میذاره وقت بازی میخوایم انشالله که پرفاستار آن میکنیم اون موارد مکمل سیسینه هست درست است پورتای ما هب شده که دیگر هم میتونه اینا پینگ هم کنه درست است که آی پی داشته باشیم این ریپیتر به این موقع استفاده میشه یک فهمسالی چی از چاری کانور هست فرض مثال و این چی از شعار نو ما این دوش با هم دیگه چی کردیم وصل کردیم توسط چی یک ریپیتر با خاطر که سیگنال ما رو چی کنه این تقویت ریپیتر ریسیو د سیگنال و چطوری این به صورت بایپاس میکنه و با یک صورت بسیار قوی و خوب میشه درست است اینی هم چی است ریپیتر هست درست است نه اینی هپ است این هپ است و ریپیتر هم هست باز هپ هم چند هست یکی پاسیو هست یکی اکتیو هست یکی اینتلیجنت درست است که موارد خود باز هم میگیم پاسیو اینجا گرفته میشه نگرفته میشه درست است چند نوع چی داریم یکی پاسیو یکی اکتیو یکی اینتلیجنت باز اینتلیجنت بر علاوه از اینکه پاس میکنه این خب چیه سند ریسیو میکنه این هم سند ریسیو میکنه اما یه خاصیتی که اینتلیجنت داره بر علاوه از اینکه دیتا ما را سند میکنه تقویت سیگنال هم میکنه اینتلیجنت هپا این یه خاصیت داره دیگه بریج هست اند سویچ درست است بریج بین سویچ ها وجود میه درست است که دو سویچ با هم وصل کنه این بریج ما میگیم و سویچ هم است که بر اساس مک ادرس کار میکنه درست است بر اساس مک ادرس کار میکنه و ما دیتا را سند ریسیو میکنیم باید در نتورک چند چیزی باشه یکی دستینیشن آی پی اونها رو میخوانیم آوردش باز همه تکرار به شکلی دستینیشن آی پی کار است با ما فرض مثلا یک دیتا رو سند میکنیم فرض مثلا سورس مک کار هست سورس آی پی کار است این چیزا پس این میاره که ایجاد میکنه خود سویچ بر اساس مک ادرس کار میکنه فرض مثلا ما این قسمت خب سویچ از بریچز میاره کلش با هم چی میکنه فرض مثلا این رو مازی دیلیت میکنم یک چیزی استفاده میکنم یک بریچ میارم یک قسمت اینی هم بریچ هست با ما سه شد یک بریچ هست اینجا ما چی میکنیم وصل میکنیم
درست است، به این شکل وصل میشه و دیتا رو بین هم دیگه سنجرسی میگه. اما گفتیم که چه به اساس چی کار میکنه. ببین ده قسمت میرم یا خب حالا نمیتونم به شکل مواد میگم که چی شد. اگر بگیم شکل شو چی شد، میگم چی رو به من نمیشه که مکتبل نشان بده. چی نشان بده؟ مکتبل. درست شو مکتبل. این مکتبل به ما زیکش نشان داد. یعنی ویلیان اول ویلیان را بخیر او هم دست کانسپت سیسینی هست. ویلیان ورچوال لوکال ایریا نتورک است که ما ایجاد میکنیم. مثلا این مک ادرسش هست به شکل دینامیک داده شده. فاصله 0.1. ببین فاصله 0.1 کدامی است؟ فاصله 0.1 به خاطر که مک ادرس زیر گرفته. گفتیم به اساس چی استفاده کار میکنه؟ به اساس مک ادرس کار میکنه. اگر اینا را آی پی بده ببین 192.168.1.10 مثال. عموما که به خاطر چی استفاده میکنن؟ کلیگی پرکتیس یا به خاطر اینکه درس عموما از کلاس سی استفاده میکنن. به خاطر رنجش ساده تر است. درست است. مثال ما میگیم 20 زمانی که 20 تا پنگ کنه ببینید میگیم پنگ کن چیه 192.168.1.10 ببین چه مشکلی ایجاد کنیم. خب درست است. اون تیل تو لایف چه کرده؟ اتومات چی میکنه؟ پنگ میکنه. خانه پنگ کرده شد. درست است. ما رو تا زمانی که چکیم این اتومات پنگ کرد و پنگ هم میخونیم پنگ میکنیم. مثلا سورس بایرس نشان ما مشخص میکنیم که با هم دیگه وصل است. یعنی مثلا تی تی ال میتن تایم تو لایف فعلا این لایف است فعلا کار میکنه. درست است. به این شکلیه با هم دیگه کار میکنه. اگه در قسمت بریم باید حالا چیزی اضافه شده باشه. درست است. اول چند تا بود؟ اول یک دانه داشتیم. اما حالا چند دانه هست؟ حالا 3 تا هست. یکی فاصله 0.1 اینی فاصله ماست. این 0.1 ما هست. یعنی فاصله 0.1 این چی میشه؟ فاصله 3 و این فاصله چند میشه؟ 2 است بفرمایید. درست است. اما مکتبلش ببینیم مکتبل چی از این چه ببینیم این قیم مکاری چی کرد؟ ذخیره کرد. درست است. این به اساس مکتبل کار میکنه. سویچ هم خوب به خاطر از واسه بین شکل که سویچ کانفیگر میشه برج هم به اون شکل کانفیگر میشه. کنار هم سلوسول میخوایم. برج این سویچ هست با هم یک جای کار میکنه. درست است. دیگه راوترها هست. درست است. راوترها چی هست؟ اون وسایل هست که در کامپیوترها چه وصل میشه در نتورک وصل میشه تا بتونه نتورک ما را توسعه بده. یعنی لانه با وان وصل کنه وانه با من وصل کنه. به خاطر از این چی میشه استفاده میشه. ان شاء الله ایده بخیر فردا میخوام. درست است. فردا دیگه اینمی دیوایس را ما کانفیگریشن. درست است. چیرم سویچ میخوانیم و راوتر میخوایم. نمیتونه که با هم دیگه وصل شون. ما پروتکلش کار نداریم تا کار ما چیشه. فردا بخیر چپتر 4 شروع میکنیم. اما تنها آی پی ادرس هم میخوانیم. به خاطر که ما تو تی سی پی آی پی ده خواندیم و تی سی پی آی پی پروتکل هم خواندیم. تنها این چیزا موارد مونده که فردا ان شاء الله بخیر